سلام به دوستان خوبم، مرسی که از من حمایت میکنید. امروز قراره در این کلیپ در ادامه تورهای سفری نوروزیمون قراره با هم قدم بزنیم به بازار لنگرود. همونجوری که بهتون گفتم امروز قراره با هم قدم بزنیم به یکی از بازارهای شمال ایران. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما منو لایک و سابسکرایب بکنید. وقتی که داخل این بازار قدم میزنیم بوی ماهی همه بازار رو گرفته. این بازار نزدیک پل خشتی لنگرود که در ادامه از این پل هم برای شما ویدیو گرفتم میبینیم. مرسی که منو حمایت میکنید.